امام برحق. وداع با 96 شهید گمنام دفاع مقدس همزمان با سالگرد شهادت امام موسی کاظم. دولت به کمک اسناد طرح‌های جدیدی برای تنظیم بازار به اجرا می‌گذارد. کشتی پهلوگر به تصویه داره میشه 100,000 تن که 200,000 تن در راه هستش که به زودی خواهد رسید. آغاز دور دوم انتخابات ریاست جمهوری مصر همزمان با اعتراض مصری‌ها به انحلال پارلمان. ما چون مدرک دادگاه برای مبارک و فرزندانش و انحلال مجلس، همه اینها کودتایی برای